خب امروز پیشین اومده که اردیم قد از غر چیزا بازی کن تنیس. یعنی میخواستم نشودم که یعنی مطلب اوریجینال فلور تنیس بود، یعنی گرین بلگی والا سیمیتی. دبلیز نه نام مای چیز کول داشت. دبلیزو کسی این دفعه قیل انداختنش تو خونج معلوم میشه. یعنی تینش سیمیتیه، بالش که نه قیل کده، قیل تازه بلیزی انداخته. سیمیتیش مطلب برای گیند خوب بود که ما مزدی خوب چپا مخورد گیند، لیکن برای پای آدم سلیپی بود. چیزا والا که کده یه نام ازی سڑک والا بازی خوب آدم سلیپ نمونه، پای آدم سلیپ نمونه. از اول از خوبه، لیکن برای گیند دیگه کم درشته. از غیر تمام گیند دا پیش استیه ما دیگه نرسته. کم وارم اپ کن، تازه شروع کرد. غر دیگه وارم اپ والا بیا سایت چینج کنی، بیا سایت چینج کنی، بیا سایت چینج کنی. مرغاویار تو خون جمعه خالی گونه اگه معلوم شد نمی اسکیه سوان که این در جمع کنم. وارم اپ والا بیا باید یک چپا زیاد نخواه دیگه. لیکن تازه بارش کرده، بعد از بارش موسم زبردست. خیانمات آو اوه